بهتون بگم که شاید بعضیا اینجا باشن که منو توی اینستاگرام دنبال نکنن. من به صورت تحصیلی دقیقاً 5-6 هفته پیش مهاجرت کردم به انگلیس و اینجا دانشجو هستم. من شنیده بودم که خونه اجاره کردن توی انگلیس کار سختیه و به خاطر اینکه کلاً یه خورده قوانین اینجا به نفع مستاجره و بیرون کردن مستاجر از خونه کار خیلی سختیه و من حتی شنیدم که مثلا شاید مثلا 1 سال 6 ماه همچین چیزی طول بکشه برای صاحب خونه که اصلا بتونه با شکایت و این داستانا مستاجر رو مثلا از خونه بیرون بکنه. سر همین خونه اجاره کردن اولین خونه، در واقع اولین خونه‌ای که میخوای توی اروپا، حالا نه فقط انگلیس، توی اروپا اجاره بکنی خیلی کار راحتی نیستش، با توجه به اینکه هنوز شغل نداری، تازه اومدی، مثلا گردش حساب مربوط به خود این کشور هنوز نداری و اینا. ولی خب به خاطر همین باید معمولا پول 6 ماه تا 1 سال اجاره خونه رو با خودت داشته باشی و به اینا جلو بدی بابت اینکه مثلا بتونی خونه اجاره بکنی. با این وجودم من شنیده بودم که خیلی مشکل دارن توی اجاره کردن خونه، ولی خدا رو شکر توی شهری که ما هستیم که شهر پریستن هستش، اکامودیشن و حالا خونه زیاده و مثلا چند تا آپارتمان و مجتمعات جدید ساختن که واحد زیاده و از این مشکلات اینجا نبود و خدا رو شکر ما خیلی سریع تونستیم توی 2-3 هفته خونمون رو اجاره بکنیم و خونه‌ای که اجاره کردیم به صورت فرنیش بود، یعنی که وسیله داره. حالا وسایلی که داره مثلا یه دونه مبل داشت خونه ما، تخت و تشک و کمدش و اینا مثلا کامل بود. حالا من یه ویدیو میذارم از قبل خونه براتون که ببینید چه شکلی بود. ولی خب من کلا وسیله میخواستم بگیرم برای خونه، یعنی اصلا دلم نمیخواست خونه فرنیش اجاره بکنم، دوست داشتم که همیشه وسیله بخرم خودم و حالا خونم فرنیش باشه. خودم حس بهتری دارم، به خاطر من ایران اصلا وسایلم فروختم که بیام اینجا وسیله بخرم و نمیخواستم خونه فرنیش بگیرم، ولی دیگه انقدر خونه رو دوست داشتم و دلمو برد. بالکنش، اینکه کمد داشت، اتاق لباس داشت. اینجا مثلا ما خونه‌ای که میرفتیم میدیم آن فرنیش بودن اکثرا کمد نداشتن، مثلا تو با خود یه کمدم براشون میگرفتی. تختش تخت اوکی بود، مثلا لازم نبود حالا من هزینه تخت و تشک و اینا رو بدم و اینا. فقط مشکلم با این مبلش بود که اصلا من این مبل رو دوست نداشتم، که گفتم حالا اشکال نداره، اونم حالا یه جوری یه جایی میذارم دیگه، یه راهروی یا یه بالکنی یه جایی من این مبل رو میذارم و خلاصه این شد که من این خونه رو فرنیش گرفتم. خب ببینید از اینجا وارد این اتاق میشیم. اینجا بچه خیلی بالکن خوشگلی داره و حالا با اینکه خود آپارتمان قدیمی تر و کابینتاش قدیمی تر، ولی واقعا بالکنش خیلی جذابه. بعد یه دونه درسینگ روم داره، یعنی کمد و اینا داره. خود این خیلی نکته خوبیه. و این بالکونه همونطوری میره تا تا هالش. بذارین حالم بهتون نشون بدم. And then like before that there was a lady by herself. I don't know why I'm always a lady by herself. That's really useful. But it's they've all loved it. Do you know what I mean? Because it's just nice. It's private. It's quiet. Parking on Winkley Square is always. و حدود تقریبا فکر می‌کنم 3 هفته، هم موقعی که خونه رو گرفتم 3 هفته پیش وسایلم رو سفارش دادم. من از موقعی که ایران بودم و داشتم برای آیلتس میخوندم کلا میدونید دیگه من خیلی به دکوراسیون علاقه دارم و اصلا کلا دکوراسیون و اینا بخش بزرگ از زندگیم. حتی الانم پروژه دانشگاهیم خیلی ربط زیادی به دکوراسیون داره و خلاصه موقعی که ایران بودم عشقم این بود که موقعی که مثلا حالا خسته میشم از درس خوندن و اینا برم نگاه بکنم ببینم که تو انگلیس از چه سایتایی میتونم خرید بکنم، چه وسایلی میتونم بگیرم. و خلاصه این وسایلی که من الان خریدم و دقیقاً از موقعی که من شروع کردم برای آیلتس خوندن که میشه در واقع خرداد ماه همین امسال، من اینا رو چیز کرده بودم، اینا رو گذاشته بودم برای خودم، قشنگ یه دونه بورد درست کرده بودم که چی بخرم چی نخرم چه جوری باشه با اینا. و
خلاصه آماده بود همه چی، اصلا نیاز نبود که برام سرچ کنم. قشنگ میدونستم که باید مثلا حتی بودجه مشخص کردم که تو بودجه‌ای که من میخوام چی رو باید بگیرم و 3 هفته پیش وسایلمو سفارش دادم. خلاصه بعد از 3 هفته امروز قراره که وسایل من برسه، در واقع قرار که رسیده، با اجازهتون پایینه و ما باید الان بریم اینا رو بیاریم بالا، نصبشون بکنیم، بریم نصب بکنیم و بچینیم. خب همونجور که میبینید ما بالاخره این وسایل رو نصب کردیم و سرهم کردیم و اینا. در واقع بیشتر وحید این کارا انجام داد، من خیلی سر در نمی آوردم از این کارا و دیگه ما دیشب تا دیر وقت درگیر بودیم، واقعا درگیر نصب این چیزا بودیم و الان که پشت سر من میبینید دیگه بالاخره خیلی چیزا رو درست کردیم و اینا. ولی حالا به عنوان یک علاقه‌مند به دکوراسیون داخلی بهتون بگم که واقعا خونه یعنی قشنگترین وسایلم بگیری تا زمانی که خونه اکسسورایز نشده و اکسسوری واسه خونتون نگرفتین، این خونه اصلا انگار ناقصه واقعا. هرچند خیلیا به خصوص آقایون مثلا همسر خود من اینجوریه، مثلا اکسسوری اینا رو خرج اضافه و نمیدونم قرتی بازی و اینا میدونن، ولی میگم دیگه به عنوان منو یک کسی در نظر بگیرید که واقعا اینتریور دیزاین و طراحی داخلی و وسایل خونه و کلا این بخش دکور خیلی بخش پر اهمیتی در زندگیشه و میگم حتی رشته دانشگاهیش و همه چیش هم به این چیزا مربوطه. و حالا الان میخوام برم که ببین هنوز حقیقت بهتون بگم، خب من تازه مهاجرت کردم، هنوز اونقدر دستم باز نیست بتونم هر چیزی که دلم میخواد بگیرم و اینا. دیگه اون بودجه‌ای هم که بابت خرید وسایل از ایران آورده بودم بابتشون خرج کردم، ولی یه چند تا آیتم دکوری قیمت مناسب برم ببینم چی پیدا میکنم. مثلا از ایران با خودم کاور کوسن آورده بودم، ولی خب مثلا بالششو ندارم و برم بگیرم ببینم گلدونای کوچولو و اینا. دیگه بیایم با هم بریم، اینجا یه فروشگاهی هست نزدیک ما اسمش B&Mه و قیمتش اوکی، وسایل خوبی هم داره، یه چند تا چیزم ازش خریدم مثلا قبلا، ولی دیگه برم ببینم مثلا برای روی میز و اینا چی میتونیم پیدا کنیم. بعد یه چند تا وسیله کوچیک دیگه هم از شین سفارش دادم. شین حالا به جز بخش لباس و اینا بخشای مربوط به هوم دکور هم داره که قیمتاش خیلی مناسبه، ولی اونم خورده دیر میرسه، یه هفته 10 روز طول میکشه برسه. حالا بیایم هم بریم فروشگاهه ببینیم که چی میتونیم پیدا بکنیم. گفتم قبل حاضر شدن و رفتم به فروشگاه اتاقم هم بهتون نشون بدم. اتاقمو در واقع همون 2-3 هفته پیش که اومدم تو این خونه تکمیل کردم و همونطور که بهتون گفتم تخت و تشک و اینا روی اتاق بود و خلاصه من فقط کاور و پتو و بالش و لحاف و اینجور چیزا رو گرفتم که اینا رو هم از همون فروشگاه B&M گرفتم که الان میریم و میبینید و بهتون نشون میدم. آقا یه چیز راجع به آب و هوای انگلیس بهتون بگم، اونم اینه که درسته که مثلا همه میگن انگلیس خیلی بارون و ایناست و ما هر روز بارون داریم، ولی اینطوری نیستش که کل روز از صبح تا شب بارون بباره. مثلا الان آفتابه و تو همیشه باید آماده باشی برای بارون. به خاطر همین من همیشه یا سعی میکنم چیزی بپوشم که کلاه داشته باشه، ولی اگه مثلا این کلاه نداشته باشه چتر رو حتی توی آفتابی ترین روزم با خودم میبرم، چون واقعا میگم آفتاب هستش، یعنی اینطوری نیست که صبح تا شب بارون بیاد، ولی هر لحظه ممکنه مثلا یه رو بارون بیاد، بارون شدید یا بارون مثلا خیلی معمولی، دوباره بعدش قطع بشه. به خاطر همین اگر که فکر میکنم به جز انگلیس احتمالاً خیلی جاهای دیگه اروپا این شکلی باشن، اگر که دارید میایید اروپا چتر یادتون، یعنی همیشه با خودتون چتر ببرید. باز شود وسایل کریسمس از اول نوامبر همه جا، قبلش هم بود ولی از اول نوامبر اصلا درختان هم میذارن. این قسمتش خوراکی و یعنی
چیزای این شکلی داره ولی قسمت خونه و وسایل خونه داره. خب این پتوها خیلی قیمتش خوبه، اینا 5 پونده ولی یه نفر است. ولی کلا قیمت پتو اینجا خیلی خوبه و خیلی هم نرمه پتوها. این چیز خوبیه، این خیلی گرمه. آره روشم انرژی سیوینگ داره. 2 نفره 25 پونده ولی خیلی چیز گرمیه. بریم ببینیم دیگه چی داره. خب اینو خوشم اومد، قیمتش هم 10 پونده، سایزش هم بزرگه، این رنگیش هم داره. ولی من دقیقه پتو این رنگی برای شال تخت گرفتم، هرچند که این سبزم رو مبلم قشنگ میشه، ولی دارم فکر میکنم که اینو بگیرم رنگاشو متفاوت باشه. خب کوسنم میخواستم، این خیلی خوب شده، این 10 پوند بوده شده 6 پوند، اینو برداشتم. من قبلا 2 تا از اینا گرفته بودم بر استفاده خودمون، بعد شنبه قرارم مهمون بیاد دیگه گفتم 2 تا دیگه هم بگیرم از این بشقابا و حالا ستش هم از چیزای دیگه. چه حراجای خوبی خورده، فکرم تازه حراج خورده برای کریسمس، چون من 10 روز پیش اینجا بودم. مثلا این شمع شده 3 پوند، حدود 180,000 تومان به قیمت پوند الان و خلاصه قیمت ها خوب شده خیلی. یکی از دلایل دیگه هم که من این خونه رو انتخاب کردم محلش بود. خیلی من این محله رو دوست دارم. یه پارک خیلی خوشگل اینجا داره، یه پارک دیگه هم دوباره بغل خونه داره که حالا در ویدیوهای آینده بهتون نشون میدم. یکی از سختی‌های اول مهاجرت اینه که ماشین هنوز نداری و میری حالا کلی خرید میکنی، وسایل خونه، نمیدونم سوپرمارکت، همه چی، و ماشین نداری، اینا رو باید کول کنی ببری. خب من برگشتم و خریدا رو چیدم اینجا بهتون نشون بدم چیا گرفتم اگر براتون جذابه. من خودم خب خیلی خرید اینجور چیزا برام جذابه، هم دیدنش هم خریدنش هم همه چی. اول این کوسنه رو که اونجا بهتون نشون دادم قیمتش خوب شده بود گرفتم که حالا باید بچینم برای مبل. بعد و این یه چیز بر روغنه، جای روغن، تو جای روغن نبود، نمیدونم جای چی بود، من به عنوان روغن. این چیزه خودش، چیزی که استفاده که گفته روش میتونی انجام بدی اینه که برای لاندری رومه، مثلا توش نرم کننده و اینا بریزی، خوشبو کننده لباس و اینا بریزی، ولی من میخوام به روغن استفاده کنم کی به کیه. بعد این برای زیر بشقابی و برای اینکه میز خط نیفته، میزم چوبیه. بعد دیگه چی؟ این پتو آخر سبزشو برداشتم. احساس کردم که اینجا یعنی این مبله چون همه چی کرمه و اینا رنگ نداره و سبز بهتر شاید بشه تا مثلا دوباره کرم و اینا، چون کوسنا هم خیلی رنگی نگرفتم، همونطور که میبینید کوسنا کرم و ایناست که بذارم. خلاصه احساس کردم که این رنگی باشه بهتر. اینم 2 تا بشقابی که میگفتم که مهمون دارم و 2 تا بشقاب کم دارم. بعد یه دونه ماگ گرفتم. اینجا من 2 تا ماگ از ایران آورده بودم، چیزی هم نخریدم با که من عشق ماگم و تو ایران کالکشن ماگ داشتم واقعا. ولی حالا اینجا خیلی فعلا هنوز وارد اون قسمت نشدم که بخوام مثلا تعداد زیادی ماگ بگیرم دوستان، اما اینو گرفتم به خاطر اینکه من خیلی عشق لاته آرتم و کلا خیلی سعی میکنم که لاته آرت بزنم، بعدم نمیشه لاته آرتم. بعد لاته آرت به یعنی خیلی بستگی به ماگ داره کلا، که خیلی عوامل مختلفی توی لاته آرت تاثیر دارن، ولی ماگ خوبم بی تاثیر نیست. بعد من این ماگ خورده اینم خیلی مناسب نیست، این زیادی عمیقه، ولی باز یه ماگ خورده اینطوری دهن‌گشادتری می‌خواستم برای لاته آرت. اینو خریدم 2.5 پوند، بشقابا دونه 3 پوند. البته فکر کنم همینا رو بهتون نشون دادم که چند پوند بود تو فروشگاه.
شمی که انتخاب کردم اینه. آخر اونو انتخاب نکردم، فهمیدم که اونی که توی فروشگاه با هم دیدیم من اشتباه کردم، فکر می‌کردم تخفیف داره، تخفیف نداشتش، ولی اینو 3.5 پونده، خیلی بیشتر از اونم، یعنی بو و ایناش هم خیلی از اون بیشتره. بعد شم و خوشبو کننده و این جای حالا فکر کنم دیفیوزر بهش میگن، نمیدونم دقیقاً، خلاصه اینجاش اینو که خوشبو کننده است میریزین تو، یه شم زیرش روشن میکنی و خونه بوی خوب میگیره. میخوره نیاز دارم که بوی خونه تغییر پیدا کنه، چون مخصوصا که دیروز یک عالمم جعبه اینا اومده، نمیدونم تا حالا این جعبه رو بوشون و مثلا حالا زیاد باشون سرکار داشتین یا نه، اصلا بوی خوبی نمیدن، بعد یه بوی خوبی تو خونه نپیچیده دیگه. خلاصه اینم از این چیه؟ این گل خشکه. آقا اینا خیلی مسخره اینجا گرونن. تو ایران ما همه جا راحت اصلا دسترسی داریم به این پامپاس گراس و این داستانا. این گرون بود. گرون که 6 پوند بود، ولی منظورم تو خیابون من پول گیاه خشک نمیدم. از پارک و این برانور که مثلا گیاه خشک شده و پامپاس گراس و این چیزا زیاد بود که افتاده بود گوشه خیابون استفاده می‌کردم. بعد اینو گرفتم، کندل هولدر جاشمی که یه دونه از همین اینا میذارم داخلش برای روی میز ناهارخوری، میذارم بهتون نشون میدم. و در آخر این حالا من یه دونه سینی برای روی این میز گرفته بودم از شین که احتمالاً برسه، اینو اینجوری میذارم تو اون سینیه. و همین چیز گرفتم، کاور کوسم برای این گرفتم، یه دونم جا گلدونی گرفتم برای ایشون و خلاصه به این صورت اینم از خریدای من.